بسیار عالی. خدمتتون عرض شود که سلام عرض میکنم خدمتتون. انشالله که خوش گذشته باشه. هفته پیشم که تعطیل بودیم، انشالله که بیشتر خوش گذشته. خدمتتون عرض شود که صداتون بس کردم، حالا هر کی میخواست دیگه با اجازه بیاد وسط صحبت کنه. خدمتتون عرض شود که طبق روالی که جلسه قبل با صحبت کردیم، در واقع قرارمون بر این شد که سعی کنیم هممون دیگه تا در واقع ساعت 9:50 برسیم به کلاس و بتونیم سر ساعت 9:50 دیگه کلاس شروع کنیم. دیگه طبق قرار ما در واقع این کار رو انجام میدیم، دیگه شروع میکنیم انشالله بچه هم دیگه برسن تا چند دقیقه دیگه که دیگه هی وسط کلاس آماده رفت نداشته باشیم. خب خیلی خوش آمد دیگه خدمتتون. این جلسه دیگه وارد درس کارآفرینیمون بشیم و موضوعات مربوط به اون که در واقع میخوایم شروع بکنیم. پیرو به صحبت که کردیم گفتیم اولین جلسه در واقع راجع به تعاریف و مفاهیم و در واقع یه سری تعاریف کلی کارآفرینی با هم دیگه صحبت خواهیم کرد. ممنون از بچه‌هایی که با شماره دانشجویی اسم اومدن که من همین رو در واقع به عنوان حضور غیاب داشته باشم. دوستانی که فقط با اسم اومدن یه لطفی بکنن ان حالا این جلسه بعد با اسم و شماره دانشجویی وارد بشن که همون ما معیار حضور غیابمون داشته باشیم. خب خدمتتون عرض شود که پس این جلسه می‌خوایم راجع به در واقع تعاریف و مفاهیم کارآفرینی صحبت. اول یه در واقع صحبتی رو خدمتتون عرض بکنم. ما حالا اینی که اینجا نوشته شده در واقع در دل خود منه. من همیشه فکر می‌کنم که یعنی وقتی که میخوام درس کارآفرینی رو بدم، همیشه یکی از آرزوهام این بود که کاش توی دبستان یا دبیرستان راهنمایی یا حالا دوران تحصیلمون کلا یه درسی به اسم کارآفرینی داشتیم. مدرسه ما تو دانشگاه کارآفرینی نداشتیم. کارآفرینی درسی که شاید 8 سال 10 ساله که در واقع اومده تو درس‌های دانشگاه و کاش این درس رو داشتیم و یه سری چیزا رو به ما میگفتن، یه سری همین تعاریف‌ها که ما می‌خوایم امروز با هم صحبت بکنیم هم شاید میگفتن، حالا نه اینقدر مثل یه درس کارآفرینی برن جلو، ولی حداقل این تعریف‌ها رو به ما میگفتن. مثلا فرصت و ایده چیه، ایده رو چجوری باید پیگیری کنیم، چجوری به ثمر برسونیم، طرح کسب و کار، اصلا نگن طرح کسب و کار چیه، حداقل بگن آیتماش چیه، چیکار باید بکنیم. آره شما دارید، میدونم شما تو هستن، من خودم رو میگم ما اصلا نداشتیم، یعنی از ابتدا نداشتیم، تو دانشگاه هم نداشتیم و کاش اینا رو داشتیم و چقدر فرصت ها و ایده ها و در واقع مواردی که تو این سالهای زندگی برای ما پیش اومده و متاسفانه نتونستیم ازشون استفاده بکنیم که اگه سوادشو داشتیم، اگه دانششو داشتیم، خیلی استفاده ها میتونستیم هم شخصی هم اجتماع هم دوستانمون استفاده ببرن از این که کارها و کسب و کارهایی رو میتونستیم ایجاد بکنیم. ولی خب گذشت و رسیده به الان سعیمون اینه که سعی خودم شخصا و دانشگاه اینه که بتونیم مفاهیم مدل کنیم. هم شماها ایدئاتون از ما بهتره، هم فکراتون از ما بهتره، همین که امکانات بیشتری دارید. الان بستر خیلی آماده
خب الان صدا هست؟ اوکی. خب خدمتتون عرض شود که پس بعد از این مقدمه که با هم دیگه صحبت کردیم و داستان‌هایی که تعریف کردیم و افسوس‌هامون رو گفتیم، بریم سراغ درسمون. خدمتتون عرض شود که اما ضرورت و خدمتتون عرض شود اهمیت کارآفرینی در چیه؟ ما بگیم که کارآفرینی همین تعریف که نوشتیم یه سمبل و نماد و تلاش و موفقیت در امور تجاریه و کارآفرینان همیشه سعی میکنن که پیشگام موفقیت باشن. حالا چه تو عرصه صنعتی و معمولا میبینید که همین دوستان تو عرصه اجتماعی هم معمولا جزو موفقا هستن. معمولا، نمیگم کلی، همیشه معمولا بالای 50%. و یک نگاه دیگه هم اگه داشته باشیم، در واقع کارآفرینی محور توسعه است. چه توسعه اقتصادی، چه توسعه اجتماعی و کلا محور توسعه است و بنیان توسعه میتونیم بگیم هست. خیلی از اتفاقایی که الان تو جامعه ما افتاده، خیلی پیشرفت‌هایی که الان تو جامعه ما وجود داره، اگر دقت بکنید میبینید که در واقع بر اساس کارآفرینی‌هایی که اتفاق افتاده. خیلی فرهنگ‌ها، مثلا فرهنگ فروش آنلاین، خدمات الکترونیکی و امثال اینها، در واقع میتونیم بگیم شروعش از یک کارآفرینی بوده، حالا کارآفرینی‌های مختلف. بنابراین پس میتونن کارآفرینان در واقع منشأ اثر باشن تو حوزه‌های مختلف. و امروز بسیاری از شرکت‌ها، سازمان‌ها، حتی دولت‌ها، ما تو درسمون بهش اشاره می‌کنیم که ما مفهومی داریم به اسم دولت کارآفرین که راجعش صحبت خواهیم کرد. همه اینها دارن تلاششون رو میکنن که حوزه کارآفرینی رو گسترش بدن و دلیل این فقط شاید کسب و کار و شغل و نمیدونم مسائل مالی و این حرفا نبوده و خیلی وقتها مسائل فرهنگی و اجتماعی هست. خب بچه‌ها اگه صدا هست لطفا یه مثبت هم بفرستید، من مطمئن بشم که صدا رو دارید. خدمتتون عرض شود که بنابراین فقط بحث کسب و کار و اینها شاید خیلی وقتا نبوده، یعنی بحث فرهنگ، جامعه، اجتماع و اینها هست. چرا؟ چون وقتی که شما کسب و کار در جامعهتون ایجاد میکنید، شغل ایجاد میکنید، بعد به نسبت اون در واقع درآمد ایجاد میکنید، در حقیقت این باعث میشه که جامعه از نظر فرهنگی، از نظر اجتماعی هم در واقع یک رشدی داشته باشه و وقتی درآمد خوب باشه خب خیلی اتفاقای بهتر هم میفته دیگه در کنارش و کسب و کارهای دیگه هم شروع میکنن منفعت بردن. یه مثالی هست که حالا شاید شنیده باشید که مثلا میگن که بعد از جنگ جهانی اول در واقع تو انگلیس چون شغل کم بود، در واقع شهردار لندن اومد یه کاری کرد و در واقع یه سری بیل داد به دست یه عده، گفت آقا بکنید خیابونو. اینا کندن، بعد به یه عده گفت حالا بیاید پر بکنید و به اینا حقوق میدادن. در واقع یه عده میکنن، یه عده پر میکنن. دیدین میگن طرف چاله میکنه چاله پر میکنه، یعنی مثال از کار الکی کردنه. آره شاید واقعا کار الکی بود، کار بیخودی بود، ولی همین کار الکی و بیخودی در واقع درآمد ایجاد کرد و این درآمد وقتی ایجاد شد، حالا بر اساس این کار الکی، بلافاصله بعدش در واقع خب این پوله که در واقع اومده رو میخوان خرج کنن دیگه، شروع کردن خرج کردن، خرید کردن از مغازه‌ها و کسب و کارهای دیگه، خدمات گرفتن و این در واقع باعث رشد اقتصادی میشه دیگه. در واقع گردش پولی رو ایجاد میکنه که باعث رشد اقتصادی میشه. بنابراین این نگاه دولت‌ها، جامعه و ارکان تصمیم گیری فقط به کارآفرینی به جنبه در واقع درآمدزایی و ایجاد پول و ایجاد شغلش نیست، خیلی جنبه‌های اجتماعی دیگه داره. خیلی از افراد شما دیدید به علت بیکاری، به علت کمکاری یا به علت اینکه کار درستی ندارن، خیلی وقتها دیدید که در واقع مشکلاتی براشون پیش میاد در حقیقت و مشکلات روحی، روانی، حتی جسمی در واقع پیش میاد به دلیل نداشتن کار. بنابراین پس کارآفرینی فقط از جنبه مالی و مادی و کاری و شغلی در واقع دارای اهمیت نیستش. خب خدمتتون عرض شود که سوالی، صحبتی، چیزی تا اینجا اگه دارید بفرمایید. صحبتی نیست؟ خب خدمتتون عرض شود که خب ما این جلسه هم گفتیم دیگه، داره حواستون رو بیشتر جمع کنید. دوستانی که وایس ما رو گذاشتن داره پخش میشه و
تشریف بردن و اینها ما ممکنه یه دفعه بپرسیم دیگه از این جلسه دوستان، مثلا یه سوالی هم بپرسیم و وسط نظرشون رو بخوایم راجع به یه سری مسائل، بابت اینکه اطلاعاتمون بیشتر بشه. البته نه اینکه فکر کنید وقت می‌خوام حضور بیاد. خدمتتون عرض شدم نقش کارآفرینی توی توسعه اقتصادی. خب الان راجع به نقش اجتماعی و ضرورتش اینها صحبت کردیم، اما توی توسعه اقتصادی اجتماعی سری تعاریفی داره در واقع کارآفرینی که خب اینجا بهش اشاره کردیم. اولش گفتیم موجب گردآوری پس‌اندازهای عمومی بی هدف و سرگردان میشه. خب ما تو جامعه معمولا خیلی پول‌های سرگردان داریم. اصطلاح البته پول سرگردان ها، یک اصطلاحی داریم مثل پول سرگردان، یعنی پول‌هایی که هدفی ندارن، پول‌هایی که کاری ندارن، تو بانکن یا تبدیل به دلار و سکه شدن تو گاو صندوق‌ها، به هر حال درآمدزا نیستن، در واقع فعال نیستن، کار ایجاد نمی‌کنن، درآمد ایجاد نمی‌کنن، پول‌های ساکت. تو جامعه ما خیلی از این پول‌ها هست. این هم یه تهدید هم یه فرصت. صحبتی که من میکنم رو هم به صورت تهدید ببینید هم فرصت، چون این پول‌های سرگردان هم باعث ایجاد تورم میشن به دلیل اینکه هیچ کاربردی ندارن و هی میرن به سمت خرید و فروش‌های در واقع سرمایه‌ای، مثل سکه، مثل طلا، مثل نمیدونم دلار، خانه، ماشین فلان، اما که واسه افزایش قیمت‌ها میشن. این یه بدیشه. یه خوبیش هم برای کارآفرینان در واقع در اینه که این پول‌های سرگردان یک فرصت برای کارآفرینان که یک ایده رو مطرح بکنن به یک نفری که خب این پول رو داره و بتونن ازش این سرمایه رو بگیرن و باهاش کسب و کار راه بندازن. ما دو تا جهتش رو می‌بینیم، هم تهدید هم فرصت. پس کارآفرینی یکی از کارهای بزرگی که انجام میده پول سرگردان رو جمع می‌کنه. حالا این پول سرگردان وقتی جمع میشن در واقع دو تا اتفاق براشون میفته. یکی این که در حقیقت باعث میشه که در حقیقت ما اون پول‌هایی که سرگردان شده رو هدفمند کنیم، بیاریم توی چارچوبی، همین که باعث میشه از اون هرز رفتن تو اون بازارهایی که باعث گرانی و تورم اینها میشه در واقع جلوگیری بکنیم. پس این یکی از کارها میشه. بعدی گفتیم منجر به ایجاد اشتغال در مقیاس وسیع. منجر به ایجاد اشتغال در مقیاس وسیع میشه. خب وقتی یکی از اهداف اصلی کارآفرینی در واقع ایجاد شغل دیگه، گفتیم اینو خب مشخص هم هست که وقتی یک فرد یک کاری رو ایجاد میکنه قطعاً در 99% مواقع این کار یک نفره نیست، یک کار جمعیه، یک دو سه الی هر تعدادی یا هر چی کار گسترده‌تر باشه تعداد بیشتری رو در واقع شغل ایجاد میکنه. پس بنابراین ایجاد اشتغال هم خب یکی از کارهای طبیعیه که انجام میده که گفتیم مسائلش رو فقط به جز شغل به مسائل روحی، اجتماعی، حتی امنیتی جامعه کمک میکنه. ما یک استادی داشتیم آقای دکتر مشیری، ایشون همیشه میگفت که هر یه نفری که بیکار میشه به ازاش باید یه مأمور کلانتری در واقع استخدام بشه. هر 100 نفری که بیکار میشن به ازاشون باید یه کلانتری بزنن و هر 1000 نفری که بیکار میشن باید براشون زندان جدید ایجاد بشه. خب خیلی حرف بزرگیه و خیلی مفهوم توش داره که اگه شغل نباشه، اگه کارآفرینی نباشه چه اتفاقاتی ممکنه بیفته. و معمولا جامعه‌هایی که آینده رو نمیبینن به این توجه نمیکنن و کارآفرینی رو فقط به عنوان ایجاد شغل و حالا کارهای الکی و اینها میبینن و بعد میرن هزینه‌های سنگینی بابت مسائل امنیتی و انتظامی و اجتماعی و مسائل از این دست در واقع پرداخت میکنن. پس کارآفرینی میتونه از این حوزه در واقع موثر باشه. دیگه چی گفته کارآفرینی به توسعه متوازن منطقه‌ای منجر میشه. یعنی چی؟ اصلا توازن یعنی چی؟ توازن یعنی تساوی، جورایی، عدالت، یه جورایی در واقع معنی اینجوری داره. آیا ما واقعا تو کشورمون الان توازن داریم؟ دوستان الان نظرتون رو بگید. الان ما تو توازن منطقه‌ای تو کشورمون داریم؟ یه نمونه عدم توازن منطقه‌ای هم تو کشور و درونی، منطقه منظورم منطقه خاورمیانه اینا نیست. تو کشورمون نمونه‌های عدم توازن رو بگید. منطقه‌ای یعنی با توجه به جغرافیا بگید. نمونه‌ای داریم؟ وایس هم کسی خواست میتونه ها، من صدا رو هم باز کردم همه رو فکر میکنم. البته اگه وایس هم خواست کسی میتونه بگه. در تهران کمبود آن در استان سیستان و بلوچستان. بله نمونهشه. توسعه ناپایدار شهرها. بله. دقیقا. خب اما چرا ما میگیم کارآفرینی میتونه توازن منطقه‌ای ایجاد کنه؟
چون خب یه سری امکانات معمولا خب پایتخت خب امکانات بیشتری داره، شهرهای بزرگ امکانات بیشتری دارن به نسبت بقیه و همینجور الی آخر. اما چرا کارآفرینی نمیتونه توازن ایجاد کنه؟ شما تو خیلی کشورهای پیشرفته دنیا این عدم توازن رو نمیبینید یا حداقل چشمگیر نمیبینید. قطعا خب یک شهری مثلا شیکاگو یا لس آنجلس خیلی امکانات کاملتری داره از یک شهری مثل پریستون مثلا، ولی نه توی مسائل ابتدایی یا اولیه، مثلا فروشگاه‌های زنجیره‌ای اینا دیگه جزء بدیهیاته. میدونید فروشگاه زنجیره‌ای، اون بنزین، ادارات دولتی، دفترهای خدمات الکترونیک، اینترنت، ارتباطات، تلفن، آب، برق، گاز، اینا دیگه جزء در واقع استانداردهایی که تو همه شهرها قطعا وجود داره. حالا ممکنه بله آسمان خراشه شاید 80 طبقه توی اون شهر نباشه، خب این جزء توسعه منطقه حساب نمیشه. بنابراین کارآفرینی وقتی ما کسب و کار ایجاد میکنیم تو نقاط مختلف کشور، ناخودآگاه توازن منطقه‌ای رو ایجاد میکنه. چرا؟ چون افرادی رو به اون سمت سوق میده و اون افراد در واقع نیاز به سری امکانات دارن، باعث توسعه منطقه‌ای میشه. نمونه این توسعه منطقه‌ای تو کشور ما و ایجاد توازن رو میتونیم عسلویه رو بگیم. خب عسلویه در حالت اولیه و طبیعیش مسلماً انتخاب اولی نبوده و شهر کاملی نیست، امکاناتی نداره، شاید مثل همون سیستان و بلوچستان باشه دیده میشه. ولی الان که شما نگاه میکنید ببینید عسلویه اینجوری نیست و خیلی امکانات در اون هست. چرا؟ چون اونجا کارآفرینی اتفاق افتاده. حالا کاری نداریم از نوع دولتی بوده، صنعتی بوده، پتروشیمی بوده، گاز بوده، هر چی، ما به حوزه کارآفرینیش نگاه. تعداد زیادی شغل ایجاد شده، آدم‌ها اونجا رفتن، سرمایه‌ها اونجا رفته. این آدم‌ها نیاز به خدماتی دارن و یک سری آدم باید این خدمات رو ارائه بدن، مثل رستوران، مثل هر چی، هر خدمتی که فکر می‌کنید. بنابراین توسعه منطقه‌ای اونجا اتفاق افتاده و عسلویه دیگه یک جای عقب افتاده به هیچ وجه محسوب نمیشه، یک جایی که مثلا مسائلی مثل مسائل خیلی ساده و پیش پا افتاده داشته باشه. پس کارآفرینی میتونه از طرق دیگه به توسعه منطقه‌ای هم در واقع پس کمک بکنه. نکته بعدی که داریم چیه؟ کاهش تمرکز اقتصادی. اینم دیگه قشنگ میگم خوشبختانه ما چون انواع این مسائل رو در واقع تو کشورمون داریم خیلی خوب اینا رو درک میکنیم. یعنی خیلی من فکر نمی‌کنم مثلا نیاز به توضیح داشته باشم، شما خودتون بهتر از من اینا رو میدونید. توازن منطقه‌ای، تمرکز اقتصادی، اینها شاید حالا اصطلاحاتش چیز باشه. چی گفتیم؟ قیمت مرغ رو در شهرهای مختلف مثلا تهران 39، شیراز 28. این توازن منطقه‌ای، آره این چیز قیمت گذاریه، این خودش حالا داستان دیگه داره، حالا کارآفرینی مربوط نیست ولی حالا موضوع دیگه ای. خدمت درس شود که بحث تمرکز اقتصادی چیه؟ ببینید شما جاهایی که کارآفرینی کمتر اتفاق میفته معمولا تمرکز اقتصادی بالایی دارید. تمرکز اقتصادی بالا. وقتی کارآفرینی میاد پایین تمرکز اقتصادی میره بالا. یعنی چی؟ یعنی همه سرمایه‌ها جمع میشه تو تهران، همه سرمایه‌ها جمع میشه توی مشهد، همه سرمایه‌ها جمع میشه توی شیراز، جای اینکه پخش بشه این سرمایه‌ها. پس کارآفرینی وقتی میاد پایین تمرکز اقتصادی میره بالا، کارآفرینی میره بالا، تمرکز اقتصادی میاد پایین. وقتی تمرکز اقتصادی میاد پایین یعنی ثروت تقسیم میشه. حالا ما نوع شهریش رو گفتیم، بین شهرها تقسیم میشه، بین شرکت‌ها تقسیم میشه، بین افراد تقسیم میشه. این عدم تمرکز همه جورش خوبه. یعنی وقتی فقط یک شرکت پولدار ما داشته باشیم با اینکه هزارها شرکت پولدار داشته باشیم خب خیلی خوبه. نگیم پولدارا، بگیم گردش مالی داشته باشن، اینجوری بگیم. یا افراد همینطور، ما دو تا آدم خیلی پولدار داشته باشیم بهتره یا یک جامعه‌ای که همه به یک مقدار متوازن بالا و پایینی با هم دیگه درآمد داشته باشه. مثلا عدم تمرکز توی حوزه اقتصادی مسلماً خوب. کارآفرینی میتونه به این کمک بکنه و باعث پخش شدن این ثروت و سرمایه بشه و گفتیم از چه طریقی؟ از طرف جمع‌آوری اون ثروت‌هایی که در واقع سرگردان و بی هدف در واقع در بازارهای ارز و دلار و سکه و مسکن ها دارن میچرخن میتونه کمک رو انجام. و از همین طریق بتونیم به مورد پنجم برسیم که منجر به توزیع مجدد ثروت میشه. بنابراین توزیع ثروت خودش یکی از عوامل اصلی کارآفرینیه که میتونه ثروت رو در واقع توزیع بکنه بین افراد جامعه، بین شرکت‌ها، بین شهرها، بین روستاها و بین همه ارکان یک جامعه میتونه تقسیم و توزیع مجدد ثروت انجام بده. خب مورد بعدی که داریم چیکار میکنه کارآفرینی؟ حالا یه نکتهش هم توضیح من بدم، فراموش نکردم، منجر به توزیع مجدد ثروت و درآمد و حتی قدرت سیاسی به صورت عادلانه میشه. ببینید حتی کارآفرینی میتونه قدرت سیاسی رو هم متعادل بکنه.
یعنی قدرت سیاسی مثلا الان تو کشور ما متعادل نیست، یعنی تهران قدرت سیاسیش مسلما از شهرهای دیگه بالاتره، قطعا بالاتره. چرا بالاتره؟ چون درآمد اقتصادی بالاتره، صنایع مهم اینجا هست، هزینه‌های بالا، بانک‌ها فلان، اینا همه اینجا. پس وقتی این کارآفرینی تمرکز اقتصادی پخش بشه، این توازن منطقه‌ای ایجاد بشه، قطعا در واقع توزیع سیاسی هم در واقع به صورت متعادل انجام میشه و قدرت بین شهرها در واقع تقسیم میشه. البته این قدرت سیاسی کل دنیا به این شکل هست، یعنی شما تو آمریکا هم دارید میبینید به صورت اون رأی الکترال و اون چیزایی که میبینید در واقع همینه دیگه. داریم میگه قدرت سیاسی مثلا واشنگتن بیشتر از نیویورک است یا نیویورک بیشتر از فلان ایالت هست. معمولا اینا همه جا هست ولی شدت داره دیگه، کاهش و افزایش داره. میزان شدتش هر چه پایین‌تر باشه مسلما بهتر خواهد. خب دوستان، برای اینکه من بدونم که بیدارم هستید یه علامتی حیاتی از خودتون ارسال بکنید. خب مورد بعدی که راجعش باید صحبت بکنیم خدمتتون عرض شود که گفتیم که کارآفرینی منابع سرمایه و مهاجرت ها رو که سرگردان مونده به تحرک وامی داره و کیفیت زندگی رو بهبود می‌بخشه. یه سری سرمایه ها هستن که سرگردان، یه سری سرمایه ها در حال مهاجرت هستن. توی سمنان و یزد وضعیت شغلی بهتری دارن. آره خب این میتونه خیلی دلایل دیگه داشته باشه ها. این میتونه سیاست‌های اون استان باشه، چون میدونیم ما توی یه سری از سیاست‌گذاری‌هامون استانی هستیم دیگه، یعنی استانداری‌ها تصمیم میگیرن. میتونیم بگیم اونجوریه. یه وقتایی میتونه به صنعتی بودن استان باشه. خب یزد استان صنعتیه، صنایع خوبی داره، معادن خوبی داره، میتونه اینجوری باشه. سمنان همینطور معادن داره، خیلی موارد میشه توش دخیل باشه ها. یا اینکه اصلا ممکنه واقعا به حوزه کارآفرینی یا اونجا کارآفرینان خیلی خوبی داشته باشیم، سرمایه‌گذاری‌های زیادی بخش خصوصی تو کارآفرینی کرده باشه، همه اینا میشه دخیل باشه. خب همون رئیس جمهورها سرمایه رو بردن اون سمت دیگه، سرمایه رو اونور سرمایه‌گذاری کردن. خب این سرمایه‌گذاری اگه متوازن باشه همه جا اتفاق میفته. خب اما منابع سرمایه که مهاجرت میکنه چیه؟ الان شما تو خیلی بخشا دارید می‌بینید که سرمایه‌ها داره از ایران مهاجرت میکنه، جایی که کارآفرینی بکنه، شغل ایجاد بکنه، درآمد ایجاد بکنه. حالا به جز اون سرمایه‌های بی هدف و سرگردانی که تو بازارهای غیر رسمی و نمیدونم نامتعادل داره حرکت میکنه، یه سریش هم مهاجرت میکنه. یعنی میره در ترکیه تبدیل میشه به ملک، میره در دبی تبدیل میشه مثلا چه میدونم به ملک، به ماشین، به هرچی. این یعنی مهاجرت سرمایه. خب پول مثل آدماست، همونجوری که افراد مهاجرت میکنن پول هم میتونه مهاجرت بکنه. ممکنه یک سری مناطق با مشاغل خاص و مورد نیاز خودشون نیاز داشته باشن. دقیقاً همینطوره. اصلا ما شغل‌های منطقه‌ای داریم، حالا برسیم راجعشون صحبت می‌کنیم که یه سری کشورها، یه سری مناطق شغل‌های خاص خودشونو داره. اصلا تو دنیا این معروفه، یعنی یه سری کشورها با یه سری کارها معروفن. مثلا چه می‌دونم سوئیس به ساعت، نمیدونم شکلات، نمیدونم دانمارک به پنیر، نمیدونم هر کشوری بر اساس، هلند به گل، نمیدونم عربستان به نفت، هر کی بر اساس اون جغرافیایی که داره و اون منابعی که داره و اون امکاناتی که داره و اون صنعت و دانشی که داره در واقع اومده روی صنایع بهتر شده. همین اتفاق توی کشور هم میفته. یعنی ما تو استان‌ها این رو داریم، استان‌هایی هستن که مثلا به گندم، کشت گندم معروفن، مثل کجا؟ مثل گلستان، مثل فارس، مثل کردستان. استان‌های مثلا توت فرنگی تو کردستان، نمیدونم استان مثلا مواد غذایی، نفت مثلا در خوزستان، برنج در شمال ایران، بعد یا حتی برنج تو زاگرس، توی مناطق زاگرس هم ما برنج داریم. هر قسمتی در واقع ماهی در بنادرمون، بوشهر، بندر عباس، چابهار، شبکه که اونور بندر امام خمینی در شمال همینطور دیگه. اینا در واقع مناطق گسترده‌ای. مثلا ما اگه بیایم شیلات مثلا در چه میدونم استان سمنان بزنیم قطعا خیلی موفق نیستم، به جز بحث استخرایی که در واقع ایجاد میشه. مسلما در کنار دریا موفق‌تر خواهد بود و بهتر نتیجه خواهد داد. خب چایی هم همینطور درست. بحث بعدی که داریم بحث تجارت خارجیه. خب کارآفرینی میتونه تجارت خارجی رو گسترش بده. باز ما اینو میتونیم خیلی خوب درک بکنیم تو کشور ما. تو کشورمون بحث صادرات حالا بیشتر حوزه نفتی بوده. از زمانی که دلار وضعیتش در واقع به این شکل در اومده و قیمت دلار افزایش خیلی زیادی داشته، علاوه بر اینکه باز نگاهمون رو باید به صورت فرصت و تهدیدی بکنیم. علاوه بر اینکه یک بدی بوده، یک ضعف بوده، میتونیم اینجوری هم ببینیم که در واقع یک حسن هم بوده در عین حال.
و تبدیل شده به یک هست، برای اینکه صادرات رو میتونه گسترش بده. شما در واقع صادراتتون در زمانی که قیمت ارزتون افزایش پیدا میکنه خیلی سودآوره، بنابراین میتونه این کار رو انجام بده. کارآفرینی که از این آیتم هاست. شاید کارهای سنتی یا کارهای قدیمی یا کارهایی که نوآوری درش نیست خیلی سخت‌تر با هزینه‌های بالاتر بتونن در واقع گسترش پیدا بکنن، در حالی که کارآفرینی، کارها، کسب و کارهای جدید خصوصا بر پایه فناوری خیلی راحت‌تر بتونن تجارت خارجی انجام بدن. اما خیلی بچه‌ها، من میدونم بچه‌های، حالا شاید تو شما حتما باشه، که دارن کارهای خارجی میگیرن از کانادا، استرالیا، آلمان، خصوصا دارن کارهای برنامه‌نویسی اینها اینجا انجام میدن و قیمت دلاری میگیرن. خب برای اون ور خیلی بصرفه چون عدد خیلی پایینه، برای ما هم بصرفه چون عدد خیلی بالاه. اون یه واسه تجارت خارجی میتونه باشه. نکته بعدی که داریم در واقع کارآفرینی وجود افزایش سود اجتماعی از طریق دولت میشه. در واقعی که دولت از طریق مالیات، حقوق گمرکی، واگذاری پرونده کارآفرینان به دست میاره، میتونه در پروژه‌های مختلف همچون اساس جاده، پل، خدمات، تصمیمات آموزشی و غیره در واقع استفاده بشه. پس کارآفرینی میتونه سود اجتماعی هم داشته باشه دیگه. اولش صحبت کردیم، گفتیم میتونه هم به رشد حالا این فیزیکیش رو در واقع گفته ریموت جاب و فریلنسر، بعد دقیقاً درست گفت، هم میتونه رشد مستقیم داشته باشه، یعنی شغل ایجاد کنه، نظر روانی، روحی، اجتماعی اینها تاثیر داشته باشه، هم میتونه تخلفات و بحث امنیتی رو کاهش بده همونجوری که صحبت کردیم، و هم میتونه از طریق ایجاد درآمد و پرداخت مالیات، وقتی هر کسب و کاری بالاخره درآمد میرسه مالیات پرداخت میکنه، میتونه از طریق درآمد مالیاتی، گمرک اگر صادراتی اتفاق میفته، مجوزهایی که در واقع شغل‌ها میگیرن و اینها درآمد ایجاد بکنه دولت، این درآمد رو در نقاط مختلفش در واقع هزینه بکنه. موضوع دیگه هم که داریم، کارآفرینی از منابع مهم و پایان ناپذیر همه جوامع بشری. هر منبعی شما داشته باشید بالاخره تمومی داره. نفت 70 سال دیگه تمام میشه، گاز 100 سال دیگه تمام میشه، زغال سنگ، هر منبعی که شما دارید بالاخره تمام. نیروی انسانی، خب نیروی انسانی افول میکنه، بازنشسته میشه، فوت میکنه، از بین میره، ولی کارآفرینی از اون منابعیه که هیچ وقت پایان نمیپذیره، همیشه در حال توسعه و گسترش و همیشه بستر براش وجود داره. یعنی ما نمیتونیم بگیم که در واقع کارآفرینی اینجا دیگه تموم شد، اینجا دیگه متوقف شد، اینجا استاپ شد، دیگه نداریم. نه، همیشه این بستر هست و یک منبع در واقع بدون پایانه. خب تا اینجا بچه‌ها اگه سوالی دارید بفرمایید. ما و بچه‌ها ببینیم سوالی داریم از شماها بپرسیم، ببینیم چی میتونیم ازتون یاد بگیریم. خب سوالی نیست اینجا، بحثی، صحبتی، سوالی در مورد کسب و کارهایی هم که توش هستید مربوط میشه به موضوع صحبت کنید، بد نیست، میتونه کمک بکنه. خب من اینو زوم بکنم که بزرگتر بشه. خب پس صحبتی نداریم. خب بریم راجع به سیر تاریخی و تحول کارآفرینی صحبت بکنیم. کارآفرینی یه دوره‌هایی داشته در دنیا، دوره بندیش کردن در واقع. یه دوره اول داریم، 5 دوره رو براش در واقع متصورن و الان به دیدگاهی استاد صدا من داری؟ در واقع 20 که کرونا اومد در واقع میتونیم بگیم دوره جدید کارآفرینی هم شروع شد. میگم هر چیز بد یا خوبی که دنیا اتفاق میفته دو بچه داره، یک بچه تهدید و بدی یا یک بچه خوبی و فرصت بودن. خب خودتون میدونید وقتی کرونا اومد خیلی فرصت ها از بین رفت و خیلی فرصت ها هم ایجاد شد. در واقع به این منظور میگم که باید 2020 به بعد رو در واقع دوره جدیدی بدونیم. کی داره صحبت میکنه؟ من صداشو ندارم. سلام ارشد استاد. یه لحظه اجازه بگو آقا. استاد سلام ارشد، صدا من میاد؟ ایمان فروردین صدا بس کردم. شما صحبت میکنی؟ استاد صدا میاد؟ میکروفونت وصله آقای. الان صدا هست؟ صدا میاد الان استاد؟
صدات نمیاد آقای عزیز. صدای من میاد استاد؟ استاد صدای منو دارید شما؟ استاد اگه صدا میاد، حالا نمیدونم من چون صدای شما نمیاد خودم دارم صحبت میکنم، راجع به این که گفتید یه سری بچه ها برنامه نویسی حالا انجام میدن برای خارج از کشور و اینا، حالا درآمد دلاری دارن و اینا، خواستم اگه امکان داره اینو یه وقت رو بس کنم صدا تو. صدا تو متاسفانه ندارم. اگه میتونی تایپ کن. دیگه اینا مسائل کلاس آنلاینه دیگه، ببخشید. صدای شما رو هم نداریم آقای صدای تو هم دوباره بس کنم. متاسفانه نداریم صدا رو. اگه میتونی تایپ کنید بچه‌ها. ولی من نمیشنم متاسفانه صداشون. حالا اگه تایپ بکنن من ببینم مشکل چیه. خب من دوره ها رو بگم تا تایپ میکنی که درس اون عقب نمونه. دوره اول رو در واقع دوره تعریف می‌کنیم که قرن 15 و 16 میلادیه. یه ویژگی های خاص خودش رو داره. پروژه های بزرگ صنعتی بوده، در واقع دوران صنعتی شدن دنیا بوده. دوره پروژه های بزرگ بوده. کسب و کار کوچیک و استارتاپ مانند حداقل بگیم و اینها نداشتیم. و در واقع در زمان قدرت فئودال ها یا همون ملاکین زمین اینها در اروپا و اینها بود که کارخانه های بسیار بزرگ رو تأسیس کردن، حالا تو سوئیس و آلمان و کشورهای مختلف. و تو این دوره در واقع کارآفرین به کسی میگفتن که مسئولیت پروژه های خیلی بزرگ رو داره. یعنی مثلا یک کارخونه خیلی بزرگ داره، یک صنعت خیلی بزرگ رو ایجاد میکنه و شغل‌های کوچیک اصلا کارآفرینی حساب نمیشده و مفهوم کارآفرینی همین مفهوم نبوده. این در واقع خواص دوره اوله. دوره دوم در واقع قرن 17 شروع شده با شروع انقلاب صنعتی اصلی و یه مفهومی در واقع اضافه شد تو این دوره به مفهوم کارآفرینی و همون پروژه های بزرگ صنعتی به اسم ریسک، که در واقع مفهومی به اسم ریسک رو اضافه کرد به این حوزه کارآفرینی که یا آقای هم به اسم کانتینگتون که تعاریف زیادی ازش داریم، حالا جلوتر یه تعریفی از کارآفرینی از ایشون داریم، اولین محققینی بود که راجع به این حوزه صحبت کرد و کارآفرینی رو اصلا تو حوزه تعریف کرد توی اون دوره. دوره بعدی که داریم دوره سوم در واقع قرن 18 و 19 و اوایل قرن 20، یعنی قبل از تقریبا میشه گفت جنگ جهانی اول که دوره سوم هست، که کارآفرینی شکلش عوض شد دیگه. از اون شکل سنتی و قدیمی و همین تعاریف مسئولیت‌های بزرگ و اینها تعریف خارج‌تر شد و یه مفهومی به اسم تأمین سرمایه هم بهش اضافه شد. یعنی اون افرادی که اومدن تأمین سرمایه یه سری صنایع رو انجام دادن هم در واقع به عنوان کارآفرین شناخته شدن و یه سری فناوری‌های جدید مثل فناوری‌های حوزه نظامی، صنعتی، کامپیوتر ابتداش، الکترونیک، اینها رادیویی در واقع بگیم، این مسائل در واقع اضافه شد. افرادی مثل ادیسون و اینها به عنوان کارآفرین مطرح شدن که سری فناوری‌های جدید ایجاد کرده بودن. اینها در واقع دوره سوم رو شکل میدن. خب من ببینم بچه چی نوشتیم. سخت ازد باشه، حالا سعی می‌کنیم جلسه بعدی ببینیم اگه درست نشد این کارا بکنیم دیگه با یوزر دیگه وارد شیم. پرسید اینایی که کار برنامه‌نویسی قبول می‌کنن خارج از کشور چجوری این کارو می‌کنن. خب خوبه اگر دوستانی که صدا هم شنیدن به من برسونن، خیلی عالیه که بتونیم جواب بچه‌ها رو هم بدیم. ببین چند تا راه وجود داره. یکی سایت‌های فریلنسر بهترین و مفیدترین راهشه. سایت‌های فریلنسر که همون مثل ایرانیش در واقع پونیشا و امثال اینها که تو ایران وجود داره، اینا خارجیش هم وجود داره. البته خود پونیشا و اینها هم
یک سری از این کارها هست که کارهای بین‌المللی و بچه‌ها میتونن واردش بشن، اما سایت‌های بین‌المللی هم هست توی بحث فریلنسر که سرچ ساده تو گوگل بکنید هزارها میتونید پیدا بکنید تو کشورهای مختلف. این یکی دیگه از طریق آشناییت دوستان و آشنایی که در خارج از کشور دارید. هر کدومتون حتما دوستان، آشنا، فامیل، کسی رو در خارج از کشور دارید، میتونید با اونها یه مکاتبه بکنید. الان با طریق واتساپ خیلی راحت میتونید تصویری، صوتی، هر جوری صحبت بکنید، از اونها کمک بخواید. بگید آقا اونجا اگه کسی مثلا کار فلان خواست من هستم میتونم انجام بدم، فوقش که دو تا نمونه کار ازتون میگیرن، دو تا پروژه کوچیک بهتون میدن، ممکنه حتی اولی رو مجبورین رایگان انجام بدید و وارد این کار بشید. نکته بعدی از طریق شرکتیشه که حالا مورد کمتر و کمیابتریه در واقع از طریق آفرین بچه‌ها لینکاش هم دارم میذارم خدمتتون. اصلا مورد کمیابتریش از طریق تجاری، ولی اون هم داره راه میفته، یعنی شرکت هایی در داخل دارن ایجاد میشن که دارن میرن و اینو میتونید خودتون هم به عنوان طرح و ایده کارآفرینی داشته باشید. در واقع ما تقلب بهتون میرسونیم. اگر کسی ارتباطات خوبی خارج از ایران داره تو کشورهای مختلف، میتونه یه شرکت اینجا تأسیس بکنه، با اون دوستان ارتباط بگیره، پروژه بگیره و پروژه اینجا بده. در واقع اون بر پروژه رو بگیره، اینور انجام بده، جمع‌بندی کنه و ارسال بکنه، رابط خودش باشه، پول اصلی رو بگیره و این پول رو در واقع تقسیم بکنه بین سایر افراد. این هم یکی از راهاش. یه مدل دیگه هم داره، مدل دولتی که خب الان اون نداریم، که دولت در واقع وارد این کار بشه. دولت به عنوان کارآفرین این کسب و کارها رو در واقع خارج بگیره و تقسیم کنه بین شرکت‌ها، افراد. ما که خب اینو نداریم متأسفانه. خب بریم دوره چهارم. دوره بعدی که داریم در واقع دوره چهارمه که در واقع میشه گفت تا سال پیش ما تو اون دوره بودیم دیگه. ببخشید دوره پنجم در واقع توش بودیم که میگیم از 2020. دوره چهارم دوره که مفهوم نوآوری، خلاقیت و اینجور موارد در واقع اومد تو کارآفرینی اضافه شد که شد یه جزء اصلی. در واقع قبل از این شاید نوآوری خیلی نبود. مثلا میومدن یه کارخونه، خودتون هم تو ایران اگه نگاه بکنید میبینید سال‌های حدود دهه 50 و اینها یه چیزایی مثل نوآوری مثلا اومده دیگه، مثلا شرکت‌های جدید، شرکتی مثل مینو، مثل کفش ملی، نمیدونم مثل بهروز فلان، این شرکت‌هایی که اومدن یه کارهای جدیدی انجام دادن، صنایع جدیدی رو آوردن، حالا یا کسب کردن کشور دیگه یا خودشون یه نوآوری داشتن، به هر حال یه سری صنایع رو در واقع اضافه کردن. خدمتتون عرض شود که اینم پس دوره چهارم. توی این دوره چهارم ما دو تا استاد داریم، دو تا استاد بزرگ کارآفرینی داریم. حالا جلوتر ازشون صحبت می‌کنیم، آقای شومپیتر و آقای کرزنر، که این دو تا خیلی معروفن تو حوزه کارآفرینی. حالا میگیم دلیلش رو. در واقع تو این دوره بودن این دوستان دیگه که اومد. اما دوران معاصر که از 1980 به بعد بود و در واقع باید بگیم که تا 2020 قبل از کرونا بود، در واقع دوران معاصر کارآفرینی بود دیگه، که ایجاد کسب و کارهای جدید، استارتاپ ها، رشد اقتصادی از طریق کارآفرینی، شناخته شدن اصلا کارآفرینی در دنیا به عنوان یک شغل و کار و درس و اینها، مثلا به عنوان درس اضافه شد، به عنوان درس دانشگاهی اضافه شد. در واقع منابع مختلفی در این حوزه اومد. افرادی رو به این عنوان شناختیم که حالا ما خیلی جدیداشو میدونید دیگه، آقای بیل گیتس، آقای نمیدونم پسره برای فیسبوک، نمیدونم اینها همه دیگه در چیزای جدیدی بودن که اومدن به عنوان کارآفرینان خاص. آقای ایلان ماسک، آفرین، ایشون که دیگه بهترینن و الان میدونید که چه کارایی داره انجام میده تو پروژه اسپیس ایکس و اینها، یا همون تسلا. خیلی دیگه اینا در واقع کارآفرینان جدید بودن دیگه که اومدن تو این حوزه در واقع وارد شدن. و حالا یه دوره هم جدید که ما اینجا نیاوردیم چون هنوز تعریف علمی واسش نداریم، اینجا نیاوردیم، ولی خودمون میگیم که از در واقع 2020 به بعد دیگه، از کرونا به بعد، دوران جدید کارآفرینی میتونیم بگیم دوره ششممون در واقع از این زمان آغاز میشه. خب تا اینجا بچه‌ها صحبتی ندارید؟ تا اینجا صحبتی چیزی؟ اوکی. خب میرسیم به خود کارآفرینی و تعریفی که از کارآفرینی از دیدگاه‌های مختلف تعریف شده، هزارها تعریف هم براش انجام شده. بچه‌هایی که با هم دیگه توی درس کارهای شغلی هم بودید یادتون هست دیگه اینقدر تعریف کردیم از موضوع مختلف کارآفرینی دیگه همتون استادید الان. ولی خب از دیدگاه‌های مختلف، از دیدگاه علوم رفتاری مثلا دانشمندا کارآفرینی رو تعریف میکنن. مثلا میگن تأسیس یک واحد تجاری و یک کسب و کار، نمیدونم مدیریت عمومی، سازماندهی، هدایت فلان.
نوآوری و خلاقیت، ریسک پذیری، قصد و نیت، اینا میگن اوضاع کارآفرینی از دیدگاه در واقع رفتاری. از دیدگاه مدیریتی باز تعریفش میکنن، میگن اینکه بتونه که کسب و کار یه نفر مدیریت کنه، یه بستر خلاقیت ایجاد کنه، بقیه بیان توش خلاقیت انجام بدن، اون به محصول تبدیلش بکنه که حالا تو تجاری سازی راجعش صحبت میکنن. بحث ایده ها رو مطرح میکنن توی بحث مدیریت. افزایش ارزش ها رو ایجاد صحبت میکنن راجعش. من مسائلی مثل اما یه تعریف کلی در واقع واژه کارآفرینی داره که از یک کلمه فرانسوی گرفته شده و به معنای تعهد داشتنه و از قرن 16 هم در واقع این واژه مطرح شده به عنوان کارآفرینی که ما دوره‌هاشو صحبت کردیم و اومدیم تا دوره پنجم و تو همه حوزه ها هم در واقع گفتیم تاثیر داره. حوزه سیاسی، اجتماعی، اقتصادی نیست فقط. قبلا شاید فقط اقتصادی بود ولی الان دیگه موضوعش خیلی فرق کرد. خب اولین دانشمندی که راجعش صحبت می‌کنیم آقای شومپیتر از سال 1934. ایشون یکی از در واقع نظریه پردازان در حوزه کارآفرینی است. ما اگه دوست داشته باشید، علاقه داشته باشید، یک کتابی وجود داره اسم نظریه‌های کارآفرینی. کتاب تقریبا 1000 صفحه‌ای، 800 صفحه، 1000 صفحه‌ای. راجع نظریه مختلف صحبت کرد. خیلی نظریه‌ها تو حوزه کارآفرینی وجود داره. ما مربوط و معروفشون می‌خوایم بگیم که مربوط به کارمونه. ما بیشترش دیگه به اینجا به کار ما مربوط نمیشه. در واقع نظریه ایشون در واقع همین که می‌بینید، ایشون گفته فرآیند کارآفرینی فرآیند تخریب خلاقه. ایشون میگه کارآفرین از طریق تخریب باورهای موجود، یعنی باورهایی که الان وجود داره، کسب و کارهایی که الان داره، میاد اینا رو خراب میکنه، از اول ایجاد میکنه. در واقع اسمی گذاشته روش میشه تخریب خلاق. و میگه کارآفرین کارهای جدید رو با روش‌های جدید انجام بده. همون کاری که داشته قبلا انجام میشه رو به روش‌های جدید انجام بده. و 5 تا المان تعریف کرده برای در واقع کارآفرینی. گفته ارائه کالای جدید. این یکی از روش‌های کارآفرینی از نظر ایشون. کالای جدیدی ارائه میده، کالایی که تا حالا وجود نداشته، محصولی که تا حالا وجود نداشته، خدمتی که تا حالا وجود نداشته رو ارائه میده. ما این رو کارآفرینی لازم داریم. ارائه روش جدید تو فرآیند تولید، یا حالا بگیم فرآیند تولید و خدمات. یه کاری داشته انجام میشده با یه روشی، اومده یه روش جدید ارائه داده. مدلاشو داریم دیگه. کالای جدید میتونیم بگیم مثلا دیجیکالا اون زمانی که اومد خب فروش آنلاین شروع کرد، در واقع بگیم روش جدیدی شروع کرد. کالای جدید مثلا میتونه محصولات فناورانه رو بگیم. مثلا شرکت شیائومی داره کالاهای جدیدی تو حوزه بستر IoT اینها ارائه میده. خب اینو میتونه بگیم کارآفرینی. بعد گشایش بازارهای جدید، این خودش میتونه کارآفرینی باشه. یعنی شما یک محصول قدیمی، یک خدمت قدیمی رو ببرید در بازار جدیدی مطرح کنید. مثلا توی کشور جدید، توی یک استان جدید، توی یک منطقه جدید، توی یک صنف جدید. مثلا فناوری اطلاعات، خب تو حوزه فناوری اطلاعات یا تو حوزه مالی مثلا حسابداری اینا شناخته شده بوده شاید خیلی بیشتر. اما شاید مثلا توی حوزه مثلا چوب و صنایع وابسته‌اش مثلا خیلی شناخته شده نباشه. یکی بره یه بازار فناوری اونجا ایجاد بکنه، این خودش در واقع میتونه کارآفرینی باشه. یافتن منابع جدید. منابع حالا تعریف مختلف داره دیگه. از منابع اولیه مثل ماده اولیه مثل نفت، گاز، فلز، آب، اینها میتونیم حساب بکنیم تا منابع مشتری، یعنی مشتریان جدید در واقع براش ایجاد بکنیم. پس منابع هم میتونه یه دونه دیدگاه جدید باشه برای حوزه کارآفرینی. و کلا ایجاد هر گونه تشکیلات جدید در صنعت که میشه همون کارآفرینی در واقع نسل 1 و 2 که کارخونجات رو در واقع اینها ایجاد میکردن، اونها هم در واقع همچنان کارآفرینی میدونن. اما نگاه بعدی آقای کرزنره که آقای اسرائیل کرزنر که سال 1950 اومد نظریه کارآفرینی شد، 3 تا دیدگاه روش مطرح کرد. دیدگاه اولش رو می‌بینید که گفته هوشیاری افراد در به دست آوردن سود خالص، این فرآیند کارآفرینی نیرویی که فرآیند بازار رو ایجاد و خدماتشون رو تعیین می‌کنه. یه سری افراد به خاطر ایجاد سود، در واقع من نگاه کلی این دو نفر بخوایم بگیم، آقای در واقع کرزنر نگاه به فرصت داره و آقای شومپیتر نگاه به ایده. آقای شومپیتر میگه با ایده باید کارآفرینی شروع کرد، ایشون نگاه نسبت به فرصت داره که میگه مثلا به دست آوردن سود خب یک فرصته دیگه، نگاه فرصت طلبانه است در واقع. بعد این کارآفرینی واسه مفهوم نیروی تعادل سازه، اونجا بازارهای واسطه، سازگاری، همسانسازی. شما میتونید بازارها رو همسان بکنید، مشتریان رو با محصولات، تولید کنندگان رو واسطه، اصلا ایجاد واسطه اینها در واقع میتونید. یا نگاه به بازارهایی که مقفول واقع شده، مثلا بازارهایی که به دلیل تحریم تو کشور ما ممکنه دست نخورده مونده باشن، اینا نگاه فرصت میشه بهشون داشت.
و اینکه مالکیت رو در واقع ایشون کارآفرینی نمیدونه. ما متاسفانه خیلی الان میان یک کسب و کاری رو میخرن، مثلا یک کسب و کاری هست میرن و خریداری میکنن، بعد میگن ما کارآفرینیم چون 1000 نفر دارن ما کار. ایشون این نگاه رو رد میکنه. اما نظریه‌های دیگه وجود داره که میگن این هم یک نوع کارآفرینیه و اسمش هم کارآفرینی اکتسابیه. یعنی یکی کارآفرینی ایجاد کرده، شما رفتین کسب کردین، خریدیش رو در اختیار گرفتین. ولی ایشون این رو در واقع رد میکنه تو نگاه خودش. اما با استفاده از این تعاریف بریم راجع به خود کارآفرین صحبت بکنیم که اصلا کارآفرین کی هست و راجع به ایشون صحبت بکنیم. کارآفرین در واقع کسی که کسب و کار، نگاه عادی اینه که کسب و کار رو میندازه و اون کسب و کار رو مدیریت میکنه و توسعهش میده. اما چند تا کار انجام میده کسی که کارآفرین میشه. یکی که سرمایه‌اش رو اگر سرمایه‌ای داشته باشه، چه حالا فیزیکی، چه مادی، چه دانش، چه هر چیزی، سرمایه‌اش رو باش ریسک میکنه، میذاره در معرض ریسک. دانشش رو باش ریسک میکنه. اگر یک سرمایه مادی داشته باشه با اون ریسک میکنه که در واقع بتونه کسب و کارش رو راه بندازه. کارهای مربوط به خودش رو خودش انجام میده. حتی کارهای مربوط به کسب و کارش هم خودش بعضا ممکنه تا مدت‌ها انجام بده. یعنی نیروی نداشته باشه و مجبور باشه که شخصا این کارا رو انجام بده. تصمیم گیرنده خودشه. کسی رو نداره که بگه تو تصمیم بگیری یا تصمیم رو گردن اون بندازه یا مدیری بالا دستی، چیزی نداره. تصمیم گیر خودشه. خدمتتون عرض شود که مجبوره برای در واقع ادامه فعالیتش مشتریاش رو خودش پیدا بکنه. این دوستانی که دیر میان و دیگه ما مجبوریم غیبت براش رد بکنیم، یعنی دیگه جزء بزرگجا این جلسه هم حساب نکنه. مجبوره برای ادامه فعالیتش مشتریای خودش رو پیدا بکنه، خودش اصلا بره دنبال مشتری، بازاریاب خودش هم در واقع خودش. و اینکه مجبوره در یک زمان چندین کار انجام بده که ممکنه حتی به کسب و کارش مربوط هم نباشه. یعنی ممکنه هم کار کسب و کارش انجام بده، هم بازاریابی بکنه، هم مدیریت بکنه، هم حتی ارسال کالاشو خودش انجام بده. امور اداری و دولتی و بانک و همه اینهاش هم مجبور شه خودش تا مدت‌ها رو انجام بده. آقای کانتینگتون که گفتیم در واقع جزء دور اولیه‌های کارآفرینی بوده، نظری پردازان دور اول بوده و اصلا این اصطلاح رو در واقع ابداع کرده. میگه کارآفرین فردی که ابزار تولید رو به صورت محصولات قابل عرضه به بازار خریداری می‌کنه. کارآفرین در هنگام خرید از قیمت نهایی محصول اطلاعی نداره. ایشون نگاه همون صنعت بالا رو داشته دیگه. گفته صنعتی ایجاد میکنه، یه کالایی رو ایجاد میکنه، قیمت خریدش هم نمیدونه، قیمت فروشش هم ممکنه ندونه و بعداً میاد بر اساس اون در واقع تصمیم گیری. اما افراد کارآفرین از نظر شخصی یه سری ویژگی ها داره که ما خب راجع به این ویژگی ها صحبت بکنیم. تا اینجا اگه صحبتی دارید بفرمایید. یه علامت بودن هم بفرستید که ما بدونیم تشریف دارید. اگه صحبتی هم دارید بگید. بریم موضوع بعدی. چرا یک کارآفرین همزمان به فعالیت متفاوتی می‌پردازه؟ آفرین، سوال خیلی خوبی بود. خدمتتون عرض شود که فایل رو کجا قرار میدیم؟ تو سمیات. چرا همزمان باید چند تا کار انجام بده؟ ببینید معمولا کارآفرینی، حالا تو معمولا میگیم معمولا بیشتر اوقات، بالای 50% اوقات، بعضی کارآفرینی‌ها هستش که با سرمایه‌های بزرگ شروع میشه و تعداد افراد هم زیاد همون ابتدا و اینجوری. ولی عموما این شکلی کارآفرینی از طریق یک فرد یا یکی دو نفر، سه نفر، شریک، دوست، همکار با هم دیگه آغاز میشه و چون نفرات کمن و مسئولیت ها زیاد، خب کسب و کاره. حالا چه کسب و کار 100 نفره، چه کسب و کار 2 نفره، موارد خاص خودش رو داره. موارد مالی داره، قرارداد داره، بازاریابی داره، همه چی داره. تحویل داره، تأمین داره، زنجیره ارزش داره، همه چی داره. و چون نفرات نیستن، واسه این فرد مجبوره که به شخصه تنهایی همه این کارها رو انجام بده دیگه. تا یه جایی شاید یک نفره باشه، 2 نفره باشه و هی کم کم این مسئولیت‌ها رو در واقع واگذار میکنه به افراد دیگه. صحبتی؟ خب راجع به ویژگی افراد می‌خواستیم صحبت کنیم. افرادی که کارآفرین هستن، اولین ویژگیشون در واقع که قابل توجه هم هست، اولین ویژگی که ما برای یک فرد کارآفرین می‌بینیم استقلال طلبیه. این مواردی که ما میگیم اینا نیست که حتما شما با این موارد داشته باشید تا اسمتون رو بذارن کارآفرین. نه، میگه عموما افراد کارآفرین این ویژگی ها رو دارن دیگه. عموما این رو دارن. اولیش استقلاله. میل به استقلال حداقل توشون هست.
یعنی مثلا فرد داره جای کار میکنه، چرا من رئیس خودم نباشم، چرا ساعت کارم دست خودم نباشه، چرا درآمدم در اختیار خودم نباشه، چرا خودم درآمد ایجاد نکنم و خودم خرج نکنم، چرا خودم تصمیم نگیرم. در واقع حالت استقلال طلبی داره. این یکی از خواص اصلی کارآفریناست و یکی از انگیزه‌های اصلی کارآفرینانه در واقع میتونه باشه. بنابراین کارآفرینا با این دیدگاه همیشه ترجیح میدن برای خودشون کار بکنن و یک کسب و کار ایجاد بکنن و خودشون تصمیم بگیرن برای کار، آینده، درآمد، هزینه، کسب و کار، همه چی. مورد بعدی مسئولیت طلبی، مسئولیت پذیریه در واقع. خب مسئولیت پذیری یکی از مهمترین آیتم هاییه که یک کارآفرین باید داشته باشه. ولی تو ایران نمیشه از صفر شروع کرد. در چه موردی داری میگی الان؟ این ذره توضیح بده تا من مسئولیت پذیری رو بگم. چی رو نمیشه از صفر شروع کرد؟ منظورت چیه؟ قشنگ بگو. پس مسئولیت پذیری هم یکی از خواص کارآفرین باید آدم مسئولیت پذیری باشه. وگرنه نمیتونه کارآفرین باشه. چون گفتیم همه کارا رو شاید مجبور باشه 10 تا کار 10 نفر رو یک نفر انجام بده. پس این آدم باید مسئولیت پذیر باشه. هم نسبت به خودش، نسبت به خانواده‌اش، نسبت به جامعه‌اش، نسبت به کسب و کاری که راه انداخته باید مسئولیت پذیر باشه. کارآفرینی. ببین حالا سوال ذره کلیه، حالا من سعی میکنم جوابشو بدم، اگه جوابتو درست دادم حالا باز نکته بود بگو. ببین از صفر چرا همه جا میشه شروع کرد. حالا شاید توی سری جوامع سخت‌تره، مثل جامعه ما، چون شاید حمایت‌های کلی کمتر انجام میشه. حالا چند طرف سرمایه‌گذاران، چند طرف دولت، چند طرف دانشگاه‌ها و اینها. البته که بسترها داره بهتر میشه. مثلا خود دانشگاه شما الان یه مرکز رشدی رو ایجاد کرده که خب حمایت بکنه. خب یه گام جلوه، نبود تا 2 سال پیش، الان هست و این کار داره میکنه. بانک های سری وام های کارآفرینی، صندوق کارآفرینی امید، نمیدونم اینا یه سری اتفاقا داره میفته، ولی خب شاید کافی نیست. درست میگی. و انکوباتورها هم بله اینا داره اتفاقایی میفته، ولی نمیتونیم بگیم صرفا نه صرف نمیشه شروع کرد. بهتر بگیم که صرف سخت‌تره، ولی خب خیلی هم هستن، نمونه‌هایی هم داریم که از صفر شروع کردن. حالا یه نکته من راجع به این بگم، چون معمولا ما میریم کتابایی که میخونیم، موضوعی که میشنویم، نمیدونم ایلان ماسک و فلان این حرفا اینا که میشنویم، معمولا آدمای موفقن تو حوزه کارآفرینی، ولی چقدر خوبه که ما بریم شکست‌هایی هم که تو حوزه کارآفرینی اتفاق افتاده بخونیم، از اونها بیشتر میتونیم درس بگیریم، از اون شکست‌های موفقیت‌ها. چون موفقیت‌ها یه ذره آدمو گول میزنه. مثلا میشینه آقا بیل گیتس دانشگاه رو ول کرد، نمیدونم اون یکی هم دانشگاه رو ول کرد، اون یکی هم دانشگاه رو ول، پس منم دانشگاه رو ول کنم برم کارآفرین بشم. خب یه ذره آدمو گول میزنه، در حالی که ما حالا تو بحثمون اشاره میکنیم که کارآفرینی با تحصیلات چه ارتباطی داره. خیلی ارتباط خوبی داره. یعنی در واقع هر کی که میبینید خیلی از کارآفرینان هستن شاید تحصیلات عالی مرتبط یا هر چیزی نداشتن، ولی اونایی که داشتن خیلی موفق‌تر بوده و تعدادشون هم بیشتر. بنابراین یه وقتایی ممکنه گول بخوریم، بریم در واقع چیزها رو بخونیم، مثلا ببین استیو جابز مثلا دانشگاه رو ول کرد، ببین فلانی دانشگاه رو ول کرد. این یه ذره خیلی منطقی نیست، ولی اون شکست‌ها رو بخونیم بعد نیست، میتونیم ازش درس بگیریم. باید پول داشته باشیم تا هر کاری بخوایم بکنیم. نه قطعا ما یه تعریفی داریم توی کسب و کار، حالا حتی تو ایران خودمون، حالا با شرایط اقتصادی که وجود داره، میگیم پول در واقع به آخرین گزینه برای در واقع یک کاره. بهتره اینجوری بگیم پول آخرین گزینه است به نظر من، برای نه اینکه لازم نیست و نه قطعا لازمه، ولی میتونه آخرین گزینه باشه. شما اگر از با دقت به دور و براتون نگاه بکنید، به آشنایان، دوستان، منابع، اینها خیلی چیزها رو شاید بدون پول بتونید تأمین بکنید و پول باشه براتون آخرین گزینه، ولی قطعا لازم و واجب کار. خب بریم بعدی گزینه بعدی اون ریسک پذیریه. کارآفرین‌ها باید ریسک پذیر باشن. خب این خیلی طبیعیه، چون کارآفرین‌ها معمولا تو حوزه‌ای وارد میشن که کسی وارد نشده، یا اصلا یه چیز جدیدیه، فکر خودشه یا همین چیزی. بنابراین ریسک بالایی میپذیره و آدم باید آدم ریسک پذیری باشه که این رو بپذیره. آدمی که ریسک پذیر نباشه قطعا نمیتونه کارآفرین بشه، چون میگه خب اگر اینجوری شد چی، اگر اونجوری شد چی، اگر نابود شدیم چی، اگر بدبخت شدیم چی، و قطعا نمیتونه خیلی در واقع رو این کار وقت بذاره و یا شاید خیلی با احتیاط. خیلی هم دیدید میگه من میخوام کارآفرینی کنم، دنبال کارآفرینی هستم، ولی هنوز اون شغل قبلیش هست و از اون دستم نمیکشه، چون میگه اگر من این شغل رو ول بکنم درآمدم چی میشه، کارم چی میشه، اگه اون نشد چی میشه. خب این ریسک پذیری پایین باعث میشه که شما وقت کافی نتونید رو اون کسب و کاری که شاید اگر روش وقت میذاشتید، مثلا یک کسب و کار میلیاردی خیلی عالی میشد و چسبیدی به اون حقوق چیز داری. یه جهتی هم در واقع میگه نه خب من باید اطمینان داشته باشم که این کار میشه. بنابراین ما میخوایم به این گزینه برسیم که یک کارآفرین باید ریسک پذیری بالایی داشته باشه
البته متعادل باشه. میگیم ریسک پذیری متعادل، یعنی نه خیلی بی‌محابا باشه نه خیلی هم دیگه محتاط. حتما ریسک پذیریش دیگه رو 50% به بالا باید تنظیم شده باشه. خب گزینه بعدی اعتماد به نفسه. اعتماد به نفس برای هر کاری لازمه، خصوصا کارآفرینی. برای هر کاری لازم. شما دانشگاه میخوای بیای، بعد اعتماد به نفس داشته باشی. شما میخوای درس بخونی، باید اعتماد به نفس داشته باشی. میخوای درس بدی، باید اعتماد به نفس داشته باشی. اعتماد به نفس یکی از مهمترین آیتم ها تو همه ارکان زندگی هست و خصوصا کارآفرینی یکی از الزاماته. یعنی کارآفرین باید به خودش ایمان داشته باشه قطعا. یعنی که آقا این کاری که من دارم میکنم 100% درست است. اگر هر بقیه انجام قطعا باید یکی از این موارد باشه و نمیتونه چیزی خارج از. خب موضوع بعدی که در واقع بحث کارآفرین داریم یا خواصی که کارآفرین داره، نگرش مثبته. یک کارآفرین باید نگرش مثبت داشته باشه. نگرش مثبت به زندگی، به کار، به تلاش، به سرزمینش، به افرادش، به آدم‌ها، به دانشگاه، به همه چی سعی کنه نگرش فرصت هستند در واقع کارآفرینه و حالا این فرصت معمولا هم پوله دیگه. ولی ما میگیم که نه، کارآفرین، یک آدم کارآفرین باید به ارزش‌های بیش از پول فکر بکنه. پول هم هست و اصلا شاید هدف نهاییش هم پول باشه، ولی باید به سری چیزای بیشتری فکر بکنه. باید به این فکر بکنه که کار میخواد ایجاد بکنه برای عده. باید به این فکر بکنه که میخواد به اجتماعش کمک بکنه، هم مواردی که صحبت کردیم در ضروریات کارآفرینی. میخواد به اقتصاد کشورش کمک بکنه، به شهرش کمک بکنه، یک مشکلی رو اصلا برطرف بکنه و خب در نهایتش هم در واقع کسب درآمد هم حتما بکنه. مورد دیگه انگیزه درونی بالا. یک کارآفرین باید انگیزه بالایی داشته باشه که این انگیزه عموما باید درونی باشه. ما انگیزه های بیرونی هم داریم
که مثلا تشویق دیگران، تنبیه، اینا میشه انگیزه های بیرونی. یا وقت عدم تنبیه، جلوگیری از تنبیه و تشویق شدن این انگیزه بیرونیه. ولی باید کارآفرینی انگیزه درونی بالایی داشته باشه، یعنی خودش احساس رضایت بکنه از کارش و خودش احساس شعف بکنه از کاری که داره انجام میده. نکته بعدی تعهد بالایی باید داشته باشه. یه ذره شاید با مسئولیت پذیری این دوتا مشترک باشن، ولی تعهد، منظور ما تعهد به کسب و کار، تعهد به جامعه، تعهد به مشتریاش، تعهد بالایی باید داشته باشه تو حوزه‌های مختلف که بتونه کارش رو جلو ببره. الان شما خیلی کسب و کارا رو می‌بینید که ممکنه مشتریانش باشید و ناراحت بشید به دلیل خدمات بدی که گرفتید، به دلیل عدم تعهدی که تو اون خدمات دیدید. بنابراین پس تعهد میتونه یکی از آیتم‌هایی باشه که فرد کارآفرین داشته باشه و این تعهد شخصیش رو به سازمانش هم در واقع منتقل بکنه. مورد بعدی که خیلی مهمه، یکی از اصلی ترین چیزهایی که برای یک فرد کارآفرین لازمه صبوریه و صبر یکی از اصلی ترین چیزهایی که کارآفرین نیاز داره، چون یک کسب و کار جدید زمان میبره تا شناخته بشه، زمان میبره تا اثرش دیده بشه، زمان میبره تا مردم بهش اعتماد بکنن، زمان میبره که تا پولهای اولیه بیاد. شاید بعد از این مدتی این چرخه کار در واقع سرعت بگیره، ولی ابتدا خیلی سخته. این تحمل اگه پایین باشه، خیلی کسب و کارها بودن که تو یک سال اول از بین رفتن. تعداد آمار کسب و کارهایی که تو سال اول از بین میرن خیلی بالاست. اونایی که تو 3 سال اول از بین میرن باز خیلی بالاست. همینجوری هی کم میشن. در واقع اینا که کم میشن اونایی هم که صبر بالا دارن و وای میستن و نتیجه کارشون رو میبینن. خیلی از کسب و کارهای بزرگ شما الان میبینید سالهای اولیه خیلی خوبی نداشتن و فقط صبر و تحمل اون بنیانگذار و کارآفرین بوده که باعث شده که بعد از مدت‌ها، مثلا بعد از 3 سال 5 سال، این کسب و کار به رشد رسیده و هی در واقع گسترش پیدا کرده و الان شده یک کسب و کار خیلی بزرگ و داره توسعه پیدا کنه، در حالی که خیلی شاید همزمان با اون بودن و به دلیل اینکه صبر رو نداشتن از چرخه خارج شد. مورد بعدی که داشته باشه انعطاف پذیریه. در واقع انعطاف پذیری دوباره یکی از مهمترین آیتم هاییه که کارآفرین باید داشته باشه. بحث انعطاف پذیری، انعطاف پذیری در حوزه‌های مختلف، با نیروی انسانی، با خانواده، با مشتریان باید انعطاف پذیر باشه. در ابتدای کار خیلی بیشتر و هی به تدریج کمتر میشه، ولی به هر حال انعطاف پذیری باید باشه، نباید خیلی صرف روی موضوع خودش بمونه. ما متاسفانه توهم کارآفرینی داریم. ما منظورت چیه؟ یعنی کلا ما در جامعه، یا مثلا خودت رو گفتی چی بود منظورت؟ یه ذره توضیح بده تا من مورد بعدی رو میگم. انعطاف پذیری پس یکی از آیتم های مهمه به حوزه های مختلف. ممکنه که یه ایده شما داشتی، این ایده میخوام انعطاف پذیری خدمتتون بگم، یه ایده داشتی توی حوزه‌ای و روش هم خیلی اعتقاد داری که درسته، اما یه دوستی، یه همکاری، یه مشاوری میاد به شما میگه آقا این خیلی هم درست نیست، بیا اینجوریش بکن، و شما چون انعطاف پذیری نداری وای میستی و میگی نه ایده من درسته و نتیجهش رو هم ممکنه نتیجه بدی ببینی. و اگر انعطاف پذیر باشی، با تعقل البته، و راهتو عوض بکنی، راهتو اصلاح بکنی، ممکنه به موفقیتی هم برسی. پس انعطاف پذیری تو حوزه‌های مختلف یک فرد کارآفرین خیلی مهمه. کسب و کارهایی که نابود میشن، خب یعنی چی؟ توهم کارآفرینی داشتن بعد نابود میشن. ممکنه کارآفرینی بودن و نابود شدن ها. ببین به خاطر خیلی این دلایل، حالا اینا فردیشه، خیلی دلایل کارش هم ممکنه وجود داشته باشه. نابود شدن رو فقط نمیتونیم بگیم به دلیل توهم. یه وقتی میبینی یارو کارآفرینه، کسب و کارش هم کارآفرینیه، کاملا همه چی اصوله، ولی به خیلی دلایل ممکنه که این کسب و کار نابود بشه. که یکی از مهمترین دلایل نابود شدن یا رشد یک کسب و کار میتونیم بگیم خود کارآفرین، فرد اصلی خیلی توش تاثیر داره. حداقل تو سالهای اول که خیلی خیلی تاثیر داره. باز اگه صحبتی داری بنویس تا من مورد بعدی رو بگم خدمتتون. اصلا مورد آخرم تحمل ابهام. محیط کسب و کار عموما پر از ابهامه. ما کارهایی میکنیم که شاید نتیجهشو ندونیم، فکر میکنیم میدونیم، ما فکر میکنیم پیش بینی کردیم، ولی ممکنه اون چیزی که ما فکر میکنیم قطعا نباشه. بنابراین ابهام وجود داره. ما باید تحمل این ابهام رو داشته باشیم، نباید ناراحت بشیم، نباید نابود بشیم از یک ابهامی یا اینکه پیش بینی ما غلط در میاد. بنابراین تحمل ابهام که از مهمترین چیزه، چون این ابهام ممکن است خیلی چیزا باشه، مسائل محیطی باشه، از شرایط اقتصادی باشه، از جامعه باشه، از جهان باشه، از ویروس کرونا باشه. و اگه ما این تحمل ابهام رو نداشته باشیم، خیلی کسب و کارها دیدید توی بحث کرونا از بین رفتن، از همین استارتاپ، از همین کارآفرین‌ها، ولی خیلی ها سازماندهی مجدد کردن، مدل کسب و کارشون رو عوض کردن، مدل درآمدشون رو عوض کردن، مدل سرویسیشون رو عوض کردن و کسب و کارشون رو حفظ کردن. با هر مشکلی که بود کسب و کارشون رو حفظ کردن و به زودی هم که انشالله این مسئله برطرف بشه حتما رشد بیشتری خواهند کرد.
خب چی گفتی؟ ما این ویژگی ها رو نداشته، نمیدونم چه موضوعی میگید، کامل بنویسید که من موضوعتون رو بدم. پس تحمل ابهام یکی از مهمترین مسائلی که کارآفرین باید بهش توجه بکنه. خب تا اینجا سوال بچه ها، صحبت، بحث، یا من از شما سوال بپرسم؟ تا اینجا صحبتی چیزی دارید بفرمایید. تو بچه ها اگه موردی دارن می نویسن خدمتتون عرض شود که ابهامات در رابطه با چی؟ گفتیم ابهامات در مورد هر چی، در مورد جامعه، در مورد کسب و کار، در مورد محیط، در مورد درآمد، در مورد خدمت، در مورد مشتری. خیلی ابهامات تو جامعه وجود داره. مثلا ممکنه شما یک برنامه‌ریزی دارید می‌کنید برای سال آینده، الان فرصت خوبیه که برای سال آینده می‌خوام این کارو بکنم، ولی در حاله ابهامه. نمی‌دونی اقتصادت چجوریه، نمی‌دونی دلار چنده، نمیدونم مثلا به حوزه فناوری چه وضعیتی خواهد داشت، حوزه کشاورزی چه وضعیتی. اینا ابهام آدم اذیت میکنه، آدم ناراحت میکنه، آدم نگران میکنه، چون نمیدونی دیگه، همش نگران. این تحمل داشتن، تحمل این ندونستن یکی از آیتم هایی که کارآفرین باید داشته باشه. بی درد سرترین کار سرمایه‌گذاری مناسبه. اصلا اینجوری نیست اتفاقا. حالا میگم راجع به سرمایه و اینها صحبت میکنیم، حالا فکر نمی‌کنم برسیم اسلاید بعدی امروز بگیم، حالا تو این بود دیگه، ناکن سرمایه‌گذاری اینها رو راجعش صحبت می‌کنیم. اتفاقا سرمایه‌گذاری یکی از سخت‌ترین کارهای دنیاست. آقایی که استاد این کار هست در دنیا، آقای وارن بافت، که در واقع معروف‌ترین سرمایه‌گذار دنیا و جزو ثروتمندترین مردان دنیا هست، کتاب‌هایی داره تو این حوزه، البته معرفی می‌کنم. می‌بینید که سرمایه‌گذاری اتفاقا اصلا کار ساده‌ای نیست، خیلی سخته، خیلی ریسک پذیری خودش فشار بسیار بالایی داره، ابهام بسیار بالایی داره. تا همه شرایط هم شما در نظر میگیرید هنوز باز خیلی مشکلات توش هست، بنابراین نمیتونید بگید خیلی کار ساده‌ای. ابهامات رو چجوری میتونیم شناسایی کنیم؟ رفت آفرین، خیلی سوال خوبی بود. باریکلا. صبوری از هم مهمتره. ببین همه این ویژگی ها اهمیت خودشون دارن و نمیشه بگیم که فقط صبوری. هر کدوم از این داستانایی که ما الان صحبت کردیم، این 13-14 مورد، اهمیت خاص خودشون دارن، ولی صبوری هم بعد یکم مهم‌تر میشه. اما دوستان پرسید که ابهامات چجوری میتونیم شناسایی کنیم رفع کنیم؟ خب ابهامات تقریبا خیلی مشخصن. ببین چجوری مشخص میشن؟ اون چیزهایی که عموما ما همه حرفمون عموما دیگه، بالای 50%، بالای 60%، اون چیزهایی که برای ما نگرانی ایجاد میکنه معمولا جزء ابهامات هست. معمولا ابهام برای ما نگرانی ایجاد میکنه. سال آینده کسب و کارا چجوریه؟ سال آینده آیا دانشگاه حضوری است یا غیر حضوری؟ استاد امتحان چجوری میگیره؟ این یک ابهامه. دلار چنده؟ اینا ابهاماتی که بود. پس شناسایی ابهام خیلی راحته. اون چیزایی که ما رو نگران میکنه عموما بیشترشون شامل ابهامات میشه. اما چجوری میشه برطرف کرد؟ چند تا راه ما براش توصیه میکنیم. یکی از راههای در واقع برطرف کردن ابهام رفع ابهامه. تا اونجایی که میشه ها. خیلی ابهامات ما نمیتونیم رفع کنیم، ولی خیلی هم میتونیم. به عنوان مثال میخوایم ببینیم دانشگاه سال بعد حضوری یا نه، ممکن است دانشگاه، معاونت آموزشی، خود دانشگاه فنی حرفه‌ای یا اصلا وزارت علوم بپرسیم این ابهامو برطرف بشه. به عنوان مثال میگم توی کسب و کار شاید نه، نتونیم به این راحتی. قیمت دلار شاید با یه سری افراد مطلع صحبت بکنیم، شاید ابهام ما برطرف بشه یا ابهاممون کمتر بشه. مراجعه به آمار و اطلاعات، به یه سری آمار و اطلاعات اگه مراجعه بکنیم شاید ابهام ما کمتر بشه. یعنی اون اطلاعات به ما یک دیدی بده که ابهام ما رو کمتر بکنه. حالا تو هر حوزه‌ای یا ما کلی داریم صحبت. یه روش دیگه که میتونه ابهام برطرف بکنه در واقع روش روندنگری در واقع. توی آینده پژوهی ما یه حوزه‌ای داریم مثل روندنگری، میگه روند رو شما نگاه بکنید میتونید آینده رو پیش بینی بکنید. آینده پیش بینی آینده یا آینده پژوهی خودش یک علم رفع ابهامه در واقع. بنابراین شما با روندنگاری تو موضوعات مختلف، با کسب و کار، دلار، هر چیزی، با روندنگاری میتونید یه سری ابهاماتتون رو برطرف کنید. معمولا اتفاقات تکراری هستند، معمولا مگر اتفاق خاصی بیفته معمولا تکرار میشن یه سری اتفاقات. نکته بعدی که میتونه ابهام رو برطرف کنه افزایش دانشه.
یکی از مهمترین چیزایی که میتونه ابهام رو برطرف کنه تو هر حوزه افزایش دانشه. یه وقتایی ابهام از نادانی ماست، یعنی ما نمیدونیم چی میخواد بشه، نمیدونیم چی کار میخوایم بکنیم. مثلا چون فرایند چی بگم بانکی رو مثلا بلد نیستیم، نگرانیم چجوری من میتونم وام بگیرم، در حالی که اگه دانشمون رو تو حوزه زیاد بکنیم ابهام برطرف میشه. بنابراین راههای مختلف، حالا راههای دیگه هم هست، اینا مهمترینشه. با این راهها میتونیم در واقع ابهام رو برطرف کنیم. دیگه سوال بچه‌ها؟ آره ما تمومیم. اگر بچه‌ها سوالی نداشته باشن دیگه تمومیم.